اگه تو هم انگشتتو تق میدی اینا وسط مفصلت میترکن. خیلیا فکر میکنن این صدا از در رفتن استخونه یا اگه زیاد انجامش بدی دستت لق میشه، اما حقیقت یه چیز دیگه است. قبل از اینکه بگم اگه حتی یه بارم این کارو کردی لایکو بزن و کامنت کن تو هم انگشتتو تق میدی یا نه. وقتی مفصل رو میکشی فشار داخلش کم میشه و حبابهای گاز داخل مفصل ناگهان میترکن، همین میشه صدای تق. این حبابها حدود 30 دقیقه بعد بازسازی میشن، برای همینه که پشت هم صدا نمیدن. اما اگه با زور این کارو بکنی ممکنه به مفصلت آسیب بزنی. پس صدا خطرناک نیست، ولی زورش چرا؟ نمیدونستی همین الان سابسکرایب کن.